جلد 4 از کتاب 4000 واژه درس 19 بخش داستان. Isaac's first plane trip. اولین سفر هوایی آیزک. Isaac's family was going on vacation. خانواده آیزک داشتن به تعطیلات میرفتن. Isaac's family، خانواده آیزک، was going on vacation. داشتن به تعطیلات میرفتن. He was excited about the trip except for one thing. یعنی اینکه اون بابت اون سفر هیجان زده بود به جز یه چیز. He was excited about the trip. اون بابت اون سفر هیجان زده بود except for one thing. یعنی به جز برای یه چیز. He had never been on a plane before. اون هرگز قبلا سوار یه هواپیما نشده بود. He had never been on a plane before. اون هرگز قبلا سوار یه هواپیما نشده بود. He was scared that his plane would have a breakdown. اون میترسید که هواپیماش دچار یه خرابی بشه. He was scared that اون میترسید که his plane هواپیماش would have a breakdown دچار یه خرابی بشه. کلمه بنفش این پاراگراف هستش breakdown یعنی خرابی. Isaac got onto the plane یعنی آیزک سوار اون هواپیما شد. Isaac got onto the plane. آیزک سوار اون هواپیما شد. He walked down the aisle until he found his seat. یعنی اینکه اون راهرو رو پایین رفت تا اینکه صندلیشو پیدا کرد. He walked down the aisle یعنی اون راهرو رو پایین رفت until he found his seat تا اینکه صندلیشو پیدا کرد. He sat down and connected the ends of his seat belt. یعنی اون نشست و ته کمربند ایمنیشو به هم وصل کرد. He sat down یعنی اون نشست and connected و وصل کرد the ends of his seat belt یعنی ته کمربند ایمنیشو. After being idle for a few minutes, the pilot announced that they were ready to leave. یعنی بعد از چند دقیقه بیکار بودن خلبان اعلام کرد که اونا آماده بودن که اونجا رو ترک کنن. After being idle یعنی بعد از بیکار بودن for a few minutes برای چند دقیقه the pilot یعنی خلبان announced that اعلام کرد که they were ready to leave یعنی اونا آماده بودن که ترک کنن، منظور اونجا رو ترک کنن. کلمات بنفش این پاراگراف رو بخونیم. aisle یعنی راهرو، connect یعنی وصل کردن، idle یعنی بیکار. He looked out the window at the vivid colors of the sky یعنی اینکه اون از پنجره به بیرون به رنگ‌های روشن آسمان نگاه کرد. He looked out the window یعنی اون از پنجره به بیرون نگاه کرد. At the vivid colors of the sky به رنگ‌های روشن آسمان. He began to feel scared. اون شروع کرد به احساس ترس کردن. منظورش اینه که کم کم احساس ترس کرد. He began to feel scared. اون شروع کرد به احساس ترس کردن. The girl sitting next to him said, "Hi, I'm Rachel. You look nervous, but you don't need to be. Flying is fun." دختری که کنار اون نشسته بود گفت سلام، من ریچل هستم. به نظر عصبی میرسی ولی نیاز نیست که باشی. پرواز باحال، فانه. The girl sitting next to him said. دختری که کنار اون نشسته بود گفت Hi, سلام. I'm Rachel. من ریچل هستم. You look nervous. تو عصبی به نظر میرسی. But you don't need to be. ولی نیاز نیست که باشی. Flying is fun. پرواز فانه، باحاله. کلمه بنفش این پاراگراف هستش vivid یعنی واضح، روشن. vivid. I'm still a bit nervous, Isaac said, and I'm getting hungry. یعنی اینکه آیزک گفت من هنوزم یکم عصبیم و داره گرسنم میشه. I'm still a bit nervous یعنی من هنوزم یکم عصبیم. Isaac said. آیزک گفت and I'm getting hungry و داره گرسنم میشه. The food service will begin soon یعنی سرو غذا به زودی شروع میشه. The food service یعنی سرو غذا will begin soon به زودی شروع میشه.
Just lower the tray on the seat in front of you and flip the switch. یعنی اینکه فقط سینی روی صندلی جلوتو بیار پایین و این کلیدو بزن. Just فقط lower the tray on the seat in front of you یعنی سینی روی صندلی جلوتو بیار پایین and flip the switch و این کلیدو بزن. Then they'll bring your dinner یعنی بعد شامتو میارن. Then یعنی بعد they'll bring your dinner شامتو میارن. Last time they served chicken, peas and a box of raisins یعنی بار آخر اونا مرغ، نخود فرنگی و یه جعبه کشمش سرو کردن. Last time یعنی بار آخر، they served یعنی اونا سرو کردن، chicken مرغ، peas یعنی نخود فرنگی and a box of raisins و یه جعبه کشمش. Rachel explained یعنی ریچل توضیح داد، یعنی همه این حرفا رو ریچل توضیح داد. Rachel explained ریچل توضیح داد. کلمات بنفش این پاراگراف رو بخونیم. tray یعنی سینی، flip یعنی کلیدی رو فشردن یا کلیدی رو زدن، p یعنی نخود فرنگی، raisin یعنی کشمش. Then the pilot notified the passengers of bad conditions in the atmosphere. بعدش خلبان شرایط بد جوی رو به مسافران اطلاع داد. Then یعنی بعدش the pilot یعنی خلبان notified the passengers of یعنی مطلع کرد مسافران رو از bad conditions in the atmosphere یعنی شرایط بد توی جو. We're tracking the weather, lightning, clouds, etc. The ride might get a bit rough, he stated. یعنی اون اظهار کرد ما داریم وضع هوا رو دنبال پیگیری میکنیم، آذرخش، ابرها و غیره. این پرواز ممکنه یکم متلاطم بشه. ببین We're tracking the weather یعنی ما داریم وضع هوا رو دنبال پیگیری میکنیم. Lightning یعنی آذرخش، clouds یعنی ابرها، etc. و غیره. The ride یعنی این پرواز، might یعنی ممکنه، get a bit rough یعنی یکم متلاطم بشه. He stated یعنی اون اظهار کرد، اون بیان کرد. کلمات بنفش این پاراگراف رو بخونیم. Notify یعنی مطلع کردن، خبر دادن. اتمسفر یعنی اتمسفر، جو. etc. یعنی غیره. State یعنی اظهار کردن، بیان کردن. Suddenly the plane started to shake. Isaac was badly afflicted by his fear. یهویی هواپیما شروع کرد به لرزیدن. آیزک بد جوری دچار ترس شده بود. Suddenly یعنی یهویی the plane هواپیما started to shake یعنی شروع کرد به لرزیدن. Isaac was badly afflicted by یعنی آیزک بد جوری دچار شده بود به his fear ترسش. His stomach hurt and he thought he might vomit یعنی شکمش درد میکرد و اون فکر کرد ممکنه بالا بیاره. His stomach hurt شکمش درد میکرد and he thought و اون فکر کرد he might vomit اون ممکنه بالا بیاره. He couldn't believe that he was in such an unfortunate place یعنی اون نمیتونست باور کنه که در چنین جای ناخوشایندی باشه. He couldn't believe that اون نمیتونست باور کنه که he was in such an unfortunate place در چنین جای ناخوشایندی باشه. Finally the shaking stopped. Isaac was still scared but he tried to retain a good attitude یعنی اینکه بالاخره لرزش متوقف شد. آیزک هنوزم ترسیده بود ولی اون سعی میکرد که نگرششو خوب نگه داره. Finally یعنی بالاخره the shaking stopped یعنی لرزش متوقف شد. Isaac was still scared یعنی آیزک هنوزم ترسیده بود but he tried to retain a good attitude ولی اون سعی میکرد که نگرششو خوب نگه داره. کلمات بنفش این پاراگراف رو بخونیم. Afflicted یعنی دچار شده، مبتلا شده. Vomit یعنی بالا آوردن، استفراغ کردن. Unfortunate یعنی تأسف آور، ناخوشایند. Retain یعنی حفظ کردن. The first time I flew, the plane shook so bad that cargo started falling.
یعنی اولین باری که من پرواز کردم هواپیما به قدری بد لرزید که بارها شروع به افتادن کردن. The first time یعنی بار اولی که I flew من پرواز کردم. The plane یعنی هواپیما. shook یعنی لرزید. So bad that به قدری بد که cargo started falling یعنی بارها شروع به افتادن کردن. My parents told me to listen to music and read a chapter in my book. It calmed me. یعنی والدینم به من گفتن به موزیک گوش کنم و یه فصل از کتابمو بخونم. این کار منو آروم کرد. My parents والدینم told me به من گفتن to listen to music که به موزیک گوش کنم and read a chapter in my book و یه فصل از کتابمو بخونم. It calmed me. این کار منو آروم کرد. Rachel said ریچل گفت. این حرفا رو ریچل گفت. Rachel said ریچل گفت. کلمات بنفش این پاراگراف رو بخونیم. کارگو یعنی محموله، بار. چپتر یعنی فصل. Suddenly the plane shook again یعنی یهویی هواپیما دوباره لرزید. Suddenly یعنی یهویی. The plane هواپیما. shook یعنی لرزید. Again اینباره. This time Isaac followed Rachel's advice یعنی این بار آیزک نصیحت ریچل رو دنبال کرد. منظورش اینه که حرف ریچل گوش کرد. This time یعنی این بار Isaac followed Rachel's advice یعنی آیزک نصیحت ریچل رو دنبال کرد. He put on headphones and took out a book by his favorite author یعنی اینکه اون هدفون گذاشت و یک کتاب از نویسنده مورد علاقه‌شو در آورد. He put on headphones یعنی اون هدفون گذاشت and took out a book و یک کتاب در آورد by his favorite author یعنی از نویسنده مورد علاقه‌اش. The book and the music helped Isaac feel better یعنی کتاب و موزیک کمک کرد آیزک احساس بهتری پیدا کنه، حالش بهتر بشه. The book and the music یعنی کتاب و موزیک helped یعنی کمک کرد Isaac feel better آیزک احساس بهتری پیدا کنه، حالش بهتر بشه. After a while he didn't even notice the bad weather بعد از یه مدت اون حتی متوجه هوای بد نبود. After a while بعد از یه مدت he didn't even notice the bad weather اون حتی متوجه هوای بد نبود. The bad situation didn't feel so bad after someone helped him یعنی اینکه اون وضعیت بد بعد اینکه یه نفر بهش کمک کرد اونقدر رو بد احساس نمیشد. The bad situation اون وضعیت بد didn't feel so bad اونقدر رو بد احساس نمیشد after someone helped him بعد اینکه یه نفر بهش کمک کرد. کلمه بنفش این پاراگراف هستش author یعنی نویسنده. author. بچه‌ها این پایان درس بود. مرسی که با ما همراه بودید. ممنون ازتون. روزتون بخیر. خدا نگهدار.